بخیر. امروز دوشنبه 6 ژانویه 17 دی ما در خدمتتون هستم. قبلش یه سر می‌زنیم به فارکس فکتوری، اخباری که تاثیر روی بازار کریپتو یا بیت کوین میذاره رو با هم یه نگاهی میندازیم. امروز 6 ژانویه دوشنبه خبر مهمی اونجوری نداریم، بیشتر پی ام آی های کلا پی ام آی های کشورهای مختلف از چین، اروپا و آمریکا که تاثیر حالا اروپا چین احتمالاً کمتر هست طبق معمول، ولی من واسهتون میخونم، تحلیل میکنم که ببینیم شرایط کلی چجوریه. ولی خب شما تاکید بیشترتون رو روی دلار آمریکا بذارید، یعنی پی ام آی دلار آمریکا داشته باشید تاکیدتون. خبر پی ام آی ژاپن که عدد قبلی و پیش بینی یکیه، تاثیر قابل توجهی روی دلار آمریکا یا بیت کوین نداره. خبر بعدی مال پی ام آی چینه، عدد قبلیش 51.4 و عدد پیش بینی 51.5 که اکچوالش داریم میبینیم که 52.2 شده. تاثیرش میتونه امروز بیت کوین یا دارایی‌های پر ریسکو یکم رو به بالا حرکت بده، چون اقتصاد چین بهبود پیدا کرده. ما حالا در نظر داشتن که یه لول مثلا بیاد پایین‌تر، یک دام پایین‌تر باشه، ولی خب چون بالاتر بوده تاثیر مثبتی میتونه داشته باشه. پی ام آی منطقه یورو هم داریم که عدد قبلیش و پیش بینی هم که اینجا میتونید ببینید اگه بالای 50 باشه اکچوالش، رشد اقتصادی حوزه اروپا رو میتونیم داشته باشیم و فشار نزول روی دلار که این موضوع طبعا میتونه برای کریپتو نیز یه کوچولو مثبت باشه. جی بی پی ام آی جی بی پی حالا انگلستان هم هست که عدد قبلیانش رو میتونید ببینید اینجا 51.4 51.4 تغییری نکرده. خب باز تاثیر آنچنانی نمیتونه داشته باشه مگر تاثیر خونسا روی کریپتو یا یک کوچولو مثبت باشه. و سی پی آی یورو هم هست که من دیگه اشاره نمی کنم بهش. پی ام آی ایالات متحده هست اینجا، پی ام آیشه که باز تغییر آنچنانی نداشته. اگه بهبود پیدا کنه بالای 50 باشه و تاثیر مثبت قاعدتا میذاره روی دلار آمریکا و کریپتو، شاید کریپتو رو یکم خنثی کنه. ولی شاخص پی ام آی در صورت بالا بودن از میانگین عدد 50 نشون دهنده رشد اقتصادیه، چه واسه ارز ملی اون کشور و کریپتو هم باعث روند سودی میکنه. حالا هر چی کشور مهمتر باشه، مثلا آمریکا، مثل چین، خب تاثیر بیشتری میتونه بذاره و تاثیر مثبتی بیشتر میتونه داشته باشه. پس از نظر اخبار احتمالاً توی تایم 1 ساعت، نیم ساعت، 15 دقیقه که دیلی ترید ما به حساب میان، ممکنه نوسانات سودی بیت کوین رو امروز تجربه کنیم و توی 4 ساعته و یک روزه چون تاثیر آنچنانی ندارن بازار خنثی و معامله‌گرا منتظرن همچنان. و خود اخبار کریپتویی هم که همگی مثبت، شرایط به نفع بیت کوین و از طرفی هم اگه دامیننس بیت کوین نزولی باشه به نفع آلت کوین ها و استیبل کوین هاست که ریپل هم یه استیبل کوین جدید خودش رو رونمایی کرده. اگه از این موضوع خبردار نبودید حتما به کانال تلگراممون سر بزنید، اونجا اخبارش رو پوشش میدیم. من برم چارت بیت کوین رو بخوام یه نگاه بندازم دیگه. اخبار کلی نگاه کردیم، تاثیراتشون رو گفتیم، حالا ببینیم تکنیکال هم همسو هست با روند اخبار یا نه. بریم هفتگی بیت کوین. توی هفتگی بیت کوین از نظر ADX ما قدرت داریم، از نظر DI ما DI مثبت رو به بالا داریم میبینیم، DI منفی هم تقریبا صافه. خب یه پوینت مثبت. از طرف دیگه تنکانسن توی کوتاه مدت هفتگی، ببینید کوتاه مدت هفتگی یه موضوع متفاوته چون خود ایچیموکو مولتی تایم فریم هست. منظور منو بگیرید که مثلا چیه. اگه ایچیموکو رو نمیدونید، دوست دارید یاد بگیرید تمامی اجزاشو، من میتونم یه پلیلیست درست کنم، چه اندیکاتورهایی که با ایچیموکو مثلا خوب کاربرد خوبی دارن، چه خود ایچیموکو رو تمامی قلق‌هاش، تمامی حالا موضوعات که خود ایچیموکو داره، چه تحلیل زمانی، چه تحلیل قیمتیش. اگه دوست دارید میتونم من یه پلیلیست واسهتون درست کنم بذارم، فقط بعد بگید توی کامنت ها تا من بفهمم که دوست دارید یا نه. من اینجوری متوجه نمیشم که مثلا بخوام بشینم واسهتون ویدیو بگم، چون هر کدوم از اجزاش ممکنه خودش 10 15 دقیقه ویدیو بشه، چون میخوام کامل توضیح بدم دیگه. یعنی نمیخوام حالا سرسری بگم آره این مثلا پریودش 9 تا کندل قبلی رو میاد چک میکنه، میخوام بشینم درست حسابی مثلا واسهتون آموزش رو بگیرم. پس فعلا توی هفتگی بیت کوین کندل از تنکانسن دارن حمایت میشن رو به بالا دارن حرکت میکنن. یه جاموندگی کیجنا داریم میبینیم، از طرف دیگه جاموندگی 93 هم داریم میبینیم، 63 و
تنکانسن یه حالت مشابهی دارن و 93 اکسیژن هم حالت مشابهی دارن. از طرف دیگه اسپن آ هم شبیه این دوتا خطه، اسپن بی هم شبیه این دوتا خط دیگه است. پس در نظر داشته باشید اگه روند صعودی بخواد ادامه دار باشه، ما لول به لول باید همراستایی این خطوط با هم داشته باشیم. یعنی زمانی که ما یه حرکت صعودی رو به بالا پیدا کردیم، اول بعد کیجنا ببینیم که حرکت کنه، بعد مثلا بیایم 93 رو ببینیم که داره حرکت میکنه، یا مثلا اسپن بی رو ببینیم داره حرکت میکنه، چون 93 کم بالاتر عددش ممکن دیرتر باشه. پس دونه دونه میتونیم دیدمون رو داشته باشیم، ریسکی یا مثلا مطمئن ورودمون رو بزنیم. اینم هفتگی بود تحلیل زمانیش که من واسهتون از چند وقت پیش گرفته بودم. یعنی اگه برید تحلیل من ببینید، خطر رو اونجا میبینید که من گذاشتم، دقیقاً خوردیم به این خطه و کندل صفر شده داره رو بالا حرکت میکنه. من ایچیموکو رو خاموش کنم، کانال هفتگی رو بهتون نشون بدم. اینم کانال هفتگی خود بیت کوینه. میدونن کانال نتونستیم بشکنیم، داریم رو بالا حرکت میکنیم. اینجا یه لولمونه، اینجا که میشه تقریبا محدودهای 150,000 تا یه لولمونه. از اینجا ما میتونیم لول‌های بالاتر رو ببینیم. تا قبلش دیدمون نمیتونه اونجوری صعودی باشه، پس تا اون زمان باید منتظر بمونیم. اگه میخوایم واسه اثبات خرید کنیم، واسه هر چیزی که حالا بلند مدت تر باشه، اگه زود هنگام‌تر هم میخواید خرید داشته باشید، که من میتونم مثلا بهتون بگم کجاها شاید جای خوبی باشه. شاید که میگم نسبت به حجم سرمایه خودتون، نسبت به روحیه خودتون، نسبت به جای استاپیه که دوست دارید داشته باشید. فعلا هفتگی ثبات روند داره، قدرت روندم ملایم داره، خیلی قدرت روند آنچنانی نداره. روزانه ADX قدرت نداره، دیایات تازه دارن یه دونه کراس سعودیا واسه خودشون رقم میزنن. محدوده رنجی ها اینجا داشتیم تجربه میکردیم که وارد اپ شده بودیم، اینجا وارد اپ شده بودیم، حتی توی کندلا هم میتونیم ببینید. شکارچه که بهتون گفته بودم اتفاق افتاده، کراس ابر سعودی شده، ولی یعنی حرکت خطوط سعودی رو به بالاست ولی خود ابر قرمزه، زد و نقیزه. این نشون میده که روند قدرت نداره. بالای سرش ما کیجنا داریم، مقاومت کیجنا داریم، مقاومت تنکانا داریم، نوکتیزی اسپن آ رو داریم. یه کوچولو ترغیب میکنه منو به ریزش، ولی خب چون زیرمون هم ابر به شدت کلفتیه، نمیتونم اونقدر دید داشته باشم که بگم آره میتونیم نزولی باشیم. ولی چون مقاومت های بالاش زیاده، میتونم دید نزول توی یک روزه بگیرم ازش. باز میگم ممکنه بیاد بشکنه رو به بالا حرکت کنه، ولی دید نزول میتونم داشته باشم. 63 93 هم دارن رو به بالا حرکت میکنن، یه فاصله بین کندل‌ها این خطوط افتاده. شیب 93 یکم زیاده، 63 شیبش کمه که ممکنه یه نشون از کراس نزولی هم بهمون بدن، یا هم مثلا بیان بیفتن روی هم که این باز قدرت روند رو بیشتر میتونه بگیره. توی روزانه پس تا زمانی که ما جهت نگرفته باشیم دید آنچنانی نداریم و نمیتونیم هم داشته باشیم. اگه بیاد بالای کیجن ببنده، حالا توی روزانه میتونیم دید سعودیا بگیریم و لول بالاتر ببینیم. اگه نه بیاد از کیجن مقاومت بشه، رو به پایین بخواد حرکت کنه، باز باید لول پایینترمون رو چک کنیم تا یه پوزیشن رو به پایین داشته باشیم. جای مهمیه توی 4 ساعته این لول همراستایی 93 اسفن بی و از قبلش هم کلا کف و سقفایی که بوده چندین بار مثلا برخورد داشته، جای مهمیه. اینجا محدوده در نظر بگیرید. من بذار اینجا رو بکشم. یه همچین جایی و محدوده بزرگه، آره بزرگه، ولی یه همچین جایی یا محدوده در نظر بگیرید که راحت‌تر بتونید باش پوزیشن باز کنید. خطا که من میندازم مثلا یه جای عدد خاصی ها نشون میده. الان اینجا شکسته، ولی آیا ما سعودی شدیم؟ نه، من الان 1000 تا دلیل میارم که سعودی نشدیم. چرا؟ اب نیومده زمانی که بذار مثلا اینجا رو در نظر بگیریم تا بهتون بگم. اینجا قیمت اینجاست، درسته؟ من اینجا رو بذار برم یه 4 تا خلوت پیدا کنم تا این موضوع رو یه دقیقه واسهتون بهتر توضیح بدم. اینجا هم که باز شروعه تقریبا، ولی اوکی تره. ببینید اینجا رو اگه دقت کنید، قیمت رو نگاه کنید. اگه من اینجا رو بندازم، اینجا رو بندازم، قیمت اینجا رو نگاه کنید، قیمت اینجا رو نگاه کنید، قیمت ها با همن. حالا من 26 تا میرم جلو، از اینجا 26 تا بخوام برم جلو میشه اینجا، دقیقاً 26 تاش میشه اینجا. ابرش رو نگاه کنید، ابر اینجاست، ولی آیا ابر الان اینجا هست؟ نه. باز بگیم آقا اینم نه، بیاین دوباره اینجا رو بخوام در نظر بگیریم. اینی که میندازم، اینو میذارم اینجا که همراستاه با قیمت الان. 26 تا میرم جلوتر،
این شد 26 تا. اسپن آ اینجا هاست، اسپن آ اینجا هاست، اسپن بی پایین تره. آیا الانم ابر رسیده به همون محدوده؟ بازم نه. اصلا بخوایم ابرم نگاه نکنیم، بگیم بزرگه، اعدادش زیاده، نمیتونه برسه. اینجا تنکانسن رسیده، کیجنسن رسیده، من که نمیبینم که رسیده باشن. پس الان اگه اینا میبینید، این یه نکته مهمه، اینا حتما در نظر داشته باشید، سرسری ردش نکنید. خیلی ها سر همین که آقا اینجا شکست، بریم پوزیشن باز کنیم، چیز کنیم، همین اگه این شکست فیک باشه بیاد استاپتو بزنه چی؟ این شکست فیک رو خیلی در نظر داشته باشید. توی ایچیموکو خیلی راحت میتونید اینا رو پیدا کنید، محدوده بکشید، شکست فیک رو در نظر بگیرید. پس این الان این شکست رو شما حالا میتونید فیک در نظر بگیرید، چون من نشان از شکست قوی نمیبینم. درسته ADX روند داره، رو به بالا داره میره، ولی در عوض DI داره رو به پایین میاد، DI مثبت داره رو به پایین میاد. اسپن بی فلت شده، اسپن آ داره رو به بالا حرکت میکنه. اینجا 93 فلت، 63 فلت، اسپن بی فلت. خب چرا نکشونه سمتش؟ یه گپی اینجا انداخته، یه فاصله بین کندلا ابرم افتاده، 63 به 93 گیر کرده، اسپن بی فلت ابر کلوف کرده. میتونم بگم قدرتی از طرف ابرم نداریم. شاید ثبات رو یکم نشون بده ولی قدرت رو نشون نمیده. این نکته‌ای که الان بهتون گفتم واقعا ارزش داره، حتما حواستون باشه که دقت داشته باشید بهش. من برم 15 دقیقه پیوت پوینت ها بکشم، محدوده هاشو. شاید امروز سعودی بشیم. اگه نشدیم، اگه نرفتیم بالا، محدوده ریزشیمون هم داریم دیگه. ما میشینیم سناریو رو بررسی میکنیم، دو تا دیدمون هم میگیریم، هر جا رفت ما هم باش میریم. پس من الان دید سعودی دارم میدم، دلیل بر روند رو به بالا نیست، ممکن اصلا بیاد نزولی بشه. ببینیم توی یک ساعت نزولی هست. اینجا محدوده‌ای بود که من 2 روز پیش ازتون گرفتم، اینجا بهتون گفتم. چرا دیروز تحلیل نگرفتم؟ چون باز داخلش بودیم، جایی رفتیم حرکت کردیم نه نکردیم که. دیشب تا صبح امروز تازه حرکت کردیم. کندلا ببینم از کجا ردش کرده، دقیقاً 5 و 6 صبح امروز بوده که حرکت داشتیم. باز توی یک ساعت هم به همون صورت رفتیم شکستیم. شب پیش باز با شکست اینجا، ببینید اینجا میتونستید پوزیشن باز کنید، مثلا یه استاپ اینجا تا اینجا ها مثلا یه پوزیشن داشته باشید توی تایم پایینتر، نه یک ساعت حالا. ولی الان تنکان فلت، کیجن فلت، 63 فلت، 93 فلت، اسپن آ فلت، اسپن بی فلت، همگی با هم فلت. قدرت روند داره نشون میده؟ نه. ایچیموکو که نشون نمیده. ADX نشون میده، خود ADX هم موقع نشون نمیده. یعنی درسته داره کندل بارهای سعودی میزنه ولی خود ADX هم نشون نمیده. نسبت کندلای قرمز نسبتاً در روند خوبه. فاصله بین کندلا و خط 93 63 کیجن افتاده. خب تنکان یکم نزدیکتره، با اف فاصله ای دارن. اینجا یه دونه بنچمارک میتونیم بکشیم، اینو بکشم بیارمش یکم پایینتر، بیارمش بالاتر، کوچیک‌ترش کنم. اینجا یه بنچمارک دیگه یا میتونیم داشته باشیم. من خب چون اینا داریم دیگه نمیخوام مثلا شلوغ‌ترش کنم، پاکش میکنم الان واسهتون، ولی خودتون داشته باشید. ببینید اینجا چقدر مهم بوده در گذشته، در آینده هم خب به همین صورته. اینجا محدود مهم بوده، من پاکش میکنم که چارت الکی شلوغ نباشه. فعلا دید لانگ بخوام بهتون بدم، بعد از محدوده 100,000 به بالا، این محدوده مثلا 100,000 تا مثلا 100,500 اینجاها اوکی هست که شما برید دنبال پوزیشن لانگ بگردید. اگه بره ممکنه دیر باشه، ممکنه مثلا الان زودش مثلا میتونم بگم این سقفه، ولی مثلا ممکنه جای استاپتون بد بشه، ممکنه استاپ اصلا بخورید. واسه همین میگم بهترینش همینجاست، بعد از مثلا 100,300 تا این حدودا. واسه شورت هم اگه بیایم فیکش کنیم، این سقف هفتگی ها بشکنیم، میتونیم شورت حرکت داشته باشیم تا این کفه. باز لول های پوینترمون هم اینجاها میتونه باشه. این بود از کلیات بیت کوین. نکته‌ای که گفتم حتما دقت بکنید. نظری انتقاد دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. با سابسکرایب کردنتون از من و کانال و تیم یه حمایت بزرگ میکنید. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.